امشب در 24 بازگشت رئیس جمهوری اسلامی به تهران. ابراهیم رئیسی میگه صداش در نیویورک از پارسال بلندتر بوده. گفتگو ایران اینترنشنال با بنیامین نتانیاهو در نیویورک. نخست وزیر اسرائیل میگه اجازه نمیده که جمهوری اسلامی به تسلیحات هسته‌ای دست پیدا کنه. و تلاش قطر برای روابط آمریکا و ایران. رویترز میگه ایده قطر اینه که گفتگوهای غیر مستقیم به تفاهم درباره برنامه هسته‌ای تهران منجر بشه. از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. ابراهیم رئیسی بعد از بازگشت از آمریکا گفته در 3 روز اقامتش در نیویورک مواضع جمهوری اسلامی رو به گفته خودش برای تامین منافع و ارزش‌ها تبیین کرده. رئیسی برای شرکت در 78مین مجمع عمومی سازمان ملل متحد به اینجا در نیویورک سفر کرده بود. سخنرانی او در مجمع عمومی همزمان بود با تجمع اعتراضی گروه‌های مختلف ایرانیان در نزدیکی مقر سازمان ملل. او بعد از بازگشت به تهران گفته که امسال صدای هیئت همراهش بلندتر از پارسال بوده. پیروزی‌های بزرگ ملت ایران در عرصه‌های مختلف به ویژه در جریان‌های سال گذشته و فائق آمدن بر توطئه‌ها و خنثی کردن جنگ ترکیبی که دشمن به راه انداخته بود علیه ملت ایران، صدای ملت ایران این بار از همه مواقع رساتر بود و این صدای رسا به گوش کشورهای مختلف و جهانیان رسید. همکارم آرش علایی اینجا در روبروی مقر سازمان ملل با ماست. ابراهیم رئیسی میگه امسال صدامون خیلی رساتر بود. حداقل توی برنامه‌های تلویزیون ما که میشه بخش‌های مختلفی رو دید که تیم همراهش از سوالات ما بیشتر خبرساز شدن، یعنی انقدر جنجالی شد این داستان. شاید منظور ایشون این است، چون توی گزارش‌هایی هم که از ایران مثلا تو تصنیم می‌خونی همه جا در مورد ایران اینترنشنال و رویارویی‌هایی که با خبرنگاران ما داشتن صحبت کردن. شاید منظور آقای رئیسی این است، غیر از اون توجه زیادی به ابراهیم رئیسی نشده است. غیر از این که مهمترین ملاقاتی که مثل که داشته است با نخست وزیر ژاپن بوده، با رؤسای جمهوری کشورهای مثل کرواسی دیدار داشته است، کشورهای که خیلی متحد اصلی آمریکا به حساب نمیآیند، با قزاقستان و یه سری کشورهای آسیای میانه دیدار داشته است. ولی فکر میکنم خبر مهمترین چیزی که توی یعنی موقعی که رئیسی رسید و اعلام کرد که چه دستاوردهایی داشته، مهمترین چیزی که توی مطبوعات اجتماعی خیلی سر و صدا برپا کرد این داستان بیش از 3500 لوحی است که میگویند از آمریکا گرفتن. 3506 اگر اشتباه نکنم لوحی که میگویند 10 سال است که صحبت میکردن تا بخواهن بیارن. این فکر کنم دانشگاه شیکاگو بوده، نه؟ مرکز مطالعات شرق. مطالعات شرق شیکاگو خب بیش از 100 سال است که مطالعات ایران داره. خیلی از این لوح‌ها رو خود آمریکایی‌هایی که رفته بودن اونجا هم پیدا کرده بودن و خیلی‌هاش آورده بودن اینجا. داستان این است که با واکنش منفی کاربران اجتماعی روبرو شده است، به خاطری که میگویند از کجا میدونید که همین‌ها رو نمیفروشن جمهوری اسلامی و سر از کلکسیون‌های شخصی در نخواهد آورد. شما از کجا میتونید این رو در واقع گارانتی کنید که جمهوری اسلامی این کتیبه‌ها و این بعضی از این آثار باستانی که واقعا بی قیمت هست جمهوری اسلامی نخواهد فروخت و مثلا خرجش رو توی جیبش نخواهد گذاشت. و داستان این است که این خیلی از کاربران انتقاد کرده بودن به دولت آمریکا در این زمینه. دولت بایدن در این زمینه من بعید می‌دونم حتی اطلاع هم داشته باشن. اینجور چیزا دست دولت فدرال آمریکا نیست که دولت آمریکا توش دخالتی داشته باشه. کلکسیون دانشگاه بوده. کلکسیون دانشگاه اینا خصوصی است. حالا شاید اگر دانشگاه از وزارت خارجه سوال می‌پرسید در این زمینه شاید یه اتفاق دیگری میافتاد در این زمینه، ولی به هر جهت دولت بایدن در این زمینه هیچ گونه بعید می‌دونم هیچ گونه دخالتی داشته است. اگر یه جمع‌بندی بکنیم این 2 روز نه 3 روز موندن دیگه تقریبا در نیویورک، چه میشه گفت در مورد این سفر؟ دستاوردش، ضررهاش و فوایدش برای ابراهیم رئیسی چه بود؟
ببین دستاورد هنوز که مشخص نیست، طول خواهد کشید به هر جهت اینا. ولی برای حکومت اینقدر منزوی همین تصویر هم مهمه دیگه، با 2 نفر دست میدن. اون داخل دستاورد بین‌المللی میپرسید چی دارن؟ هیچی. من الان فعلا ندارم چیزی به شما بگم، به خاطر که الان هم مشخص نمیشه. شاید بزرگترین دستاوردشون چشمکی که بایدن بهش زد که باید برگردند به توافق هسته‌ای و اینا هم گفتن آمریکا و اروپا باید حسن نیت اول خودشون نشون بدن. شاید این دستاورد باشه واسهشون. اگر این به نتیجه برسد، یعنی اگر این باعث بشه که 2 ماه 3 ماه 6 ماه 1 سال دیگه اینا برگردن توی همون توافق هسته‌ای، این چیزی است که دموکرات‌ها به شدت میخوان. دولت بایدن به شدت بهش نیاز دارد، چون جلوی جمهوری‌خواه دستش خالی است. جمهوری‌خواه میگویند دولت بایدن اومد و این تحریم‌ها رو اجرا نکرد و هیچی هم نگرفت. نشانه ضعف خواهد بود اگه آقای بایدن نتونه توافقی برسه جلوی جمهوری‌خواه. یا باید به توافق برسد یا باید شدیداً بره سراغ، درستی تا 1 سال و نیم مونده به انتخابات، بره سراغ اینکه بخواد مهار کنه جمهوری اسلامی رو، که اونم خیلی گزینه خوبی برای دولت بایدن نیست الان تو این شرایط اقتصادی و مسائل جهانی. اگه یه وقت جنگی در بگیره تو منطقه و قیمت نفت به کجا خواهد رسید و اصلا کاملا همه چیز رو تغییر خواهد داد. بنابراین دستاوردی به نظر نمیاد از لحاظ بین‌المللی داشته باشن. اونجوری که شما میگی بیشتر دستاورد به نظر میاد تبلیغاتی و در داخل کشور است. ممنونم از تو. آرش علی همکارم اینجا روبروی مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. ساعتی پیش بنیامین نتانیاهو اینجا در نیویورک در مصاحبه با عارف یعقوبی خبرنگار ایران اینترنشنال گفت اسرائیل به هیچ نحوی اجازه نمیده که جمهوری اسلامی به سلاح اتمی دست پیدا کنه. او گفته برنامه هسته‌ای ایران نگرانی مشترکه. Nice meeting you. Thank you so very much. Yeah, sure. I have a question about Iran. So you talked. شما با جو بایدن رئیس جمهور آمریکا ملاقات داشتیم. محتوای صحبت‌های شما چی بود؟ این یک نگرانی مشترکه، اینکه رژیم آیت الله به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه، تعرضشون در خاورمیانه، تروریسمی که در جهان پخش می‌کنن. این نباید نگرانی فقط اسرائیل یا آمریکا باشه، باید نگرانی همه کشورهای متمدن باشه. What is the next step for you, sir? در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی چی صحبت شد؟ Nuclear program. ما متحد هستیم که مانع از این بشیم که به سلاح هسته‌ای برسن و همچنین مانع از دیگر اشکال تعرض اونها بشیم. و ما همچنین حمایت می‌کنیم از زنان و مردان شجاع ایران برای اینکه اونها شرکای ما در آینده هستند. اگر جمهوری اسلامی به خواستای شما و درخواستای جامعه جهانی توجهی نداشته باشد، گام بعدی شما چیست؟ که مانعشون بشیم و که کارهای بدی بکنن. مثلا چی کار مشخصی؟ خب این چیزی که در محافل دیگر خواهم گفت، نمیتونم حتی به ایران اینترنشنال بگم. آیا شما برنامه حمله نظامی به ایران را دارید؟ حتی به ایران اینترنشنال نمیتونم اینو بگم. متشکرم. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای جاودانفر، بنیامین نتانیاهو بالاخره با رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن دیدار کرد، ولی این داستان دغدغه ایران و احتمال یک توافق هسته‌ای بین ایالات متحده و تهران مشخصه که همچنان نگرانی بزرگی برای دولت آقای نتانیاهوه. بله، ببینید برای آقای نتانیاهو نگرانی وجود داره، ولی الان ما می‌بینیم که در این حال این خبری که مذاکره صلح که مذاکرات با عربستانی متوقف شده بود، اخیراً ما شنیده بودیم که این مذاکرات متوقف شده، ولی الان کاملا آقای محمد بن سلمان شاهزاده عربستان گفتش که نه، این اشتباه هستش و اتفاقاً مذاکرات ادامه داره و اظهارات مثبت ایشون در مورد امید به برقراری روابط با اسرائیل واقعا یک دستاورد بسیار بزرگی برای آقای نتانیاهو در این سفرش به نیویورک بود. این در حالی هستش که در سایه سفر آقای نتانیاهو و سفری که قبل از اون هم خیلی موفق بود، به خاطر اینکه آقای گیلاد اردن سفیر اسرائیل در زمان سخنرانی آقای ابراهیم رئیسی عکس مهسا امینی رو در دست گرفت و در
برای حمایت از مهسا امینی و مردم ایران عکس مهسا امینی رو نشون داد و اون رو از مقر سازمان ملل متحد بیرونش کردن و این میشه گفت این دو اتفاقی که افتاد واقعا برای آقای نتانیاهو خیلی مثبت بود، ولی نباید فراموش بکنیم که در سایه این دستاوردهای بسیار بزرگ برای آقای نتانیاهو برای اولین بار در تاریخ اسرائیل دیدیم که شهروندان اسرائیلی و شهروندان یهودی آمریکایی که خیلی حامی اسرائیل هستن بر علیه نخست وزیر اسرائیل در همون شهر دارن تظاهرات میکنن که این هم به ضرر آقای نتانیاهو تموم میشه، ولی نمیشه از دستاوردهای ایشون چشم پوشی کرد، به خصوص در مورد عربستان. و تا اونجایی که من میبینم این اقدام آقای سفیر اسرائیل در سازمان ملل متحد، مردم ایران از اون خیلی استقبال کردن که اون خیلی میتونه مثبت باشه برای روابط ایران و اسرائیل. آقای جاودانفر، این برنامه هسته ایران برای اسرائیل یه جورایی شبیه به یک گره کور شده. اینطور نیست، چون از یک طرف اینطور نیستش که جمهوری اسلامی به حالت انتحاری به سمت ساخت بمب هسته‌ای باشه یا دست کم به جهانیان اینطور منعکس بکنه که داره همین الان بمب هسته‌ای رو میسازه، به آستانش به نظر میرسه که داره میرسه. از یک طرف با بعضی کشورهای منطقه مثل اسرائیل روابطش رو، مثل عربستان سعودی روابطش رو بهبود داده. از طرف دیگه اینجا در آمریکا هم در واشنگتن دی سی نمیبینیم که دولت بایدن دست کم موضع خیلی جدی بگیره. این چقدر دولت آقای نتانیاهو رو علیرغم موضوعات داخلیش هم اضافه بکنیم در موقعیت دشواری قرار میده؟ نه درست. ببینید در الان وضع اسرائیل ما واقعا در یک مرحله بسیار حساسی هستیم. جمهوری اسلامی ایران ما داریم میبینیم که بازرسایی که خیلی تجربه هستن در بازرسای با تجربه سازمان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو میخواد از ایران اخراج بکنه یا اجازه نده برگردم، همش همونه دیگه. 60 الان غنیسازی الان 60% ادامه داره. ما میبینیم و میخونیم و هر کسی که فارسی یا انگلیسی بلد باشه میبینه که داره مردم ایران استخونشون داره خورد میشه زیر فشارهای اقتصادی، فساد و تحریمات، ولی در این حال جمهوری اسلامی ایران بدون هیچ اعتنایی به این مسائل داره و برنامه اتمی خودش داره جلو میره و پیشرفت میکنه و داره ایران رو به جای اینکه ایران رو بازار اقتصادی ایران رو بازتر بکنه برای اینکه وضع معیشتی مردمش بهتر بشه، داره بیشتر همون با تحریم‌های افکتیو داره ادامه میده و داره به روسیه تازه بیشتر کمک میکنه. تازه وزیر دفاع روسیه آقای شویگو میره تهران. خب ببینید وقتی که یه همچین اقداماتی رو میبینی، کسی که در اسرائیل هستش که میبینش که یک حکومت چقدر حاضر هستش که مردم خودش رو زیر فشار له بکنه و منزوی بکنه تا برای برنامه اتمی. خب و وقتی اون برنامه اتمی غلظت غنیسازیش به 60% است که اصلا ربطی نداره برای تولید انرژی، فقط ربط داره به تولید برق، خب خیلی خیلی طبیعی هستش که در اسرائیل نگران هستن. حالا چه آقای نتانیاهو باشه یا چه کسی دیگه، خیلی خیلی طبیعی هستش که نگران هستن، چون به نظر نمیاد که در حال حاضر جمهوری اسلامی ایران حاضر باشه که اعتنا بکنه به نگرانی کشورهای منطقه. و ببینید به حتی به نگرانی‌های عربستان هم اعتنا نمی‌کنه جمهوری اسلامی ایران، چون با وجود اینکه دوباره سفارت باز کردن، همین که 60% ایران داره غنیسازی میکنه، اون هم برای عربستان نگران کننده هستش. و آقای محمد بن سلمان گفت اگه فردا ایران بمب اتمی داشته باشه ما هم می‌خوایم. پس اون واقعا نشون میده که عربستان هم نگران فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران هستش. ممنونم از شما مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ما. در جریان پوشش اخبار مجمع عمومی سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک، دیشب یکی از اعضای هیئت همراه ابراهیم رئیسی به همکار ما کیان امانی در زمان تهیه گزارش خبری حمله فیزیکی کرد. مهاجم تلاش کرد تلفن همراه کیان رو بگیره که با مداخله پلیس ناموفق بود. هیئت همراه ابراهیم رئیسی در حال بازگشت به ایران، بازگشت شبانه. من نمیدونم اون خانومی که داره میره یا این خانم ها احتمالاً از همسران هیئت جمهوری اسلامی هستن که باشون اومدن، همون شبونه دارن هتل رو ترک میکنن. اونم الان دید ما رو، رفت همکاراش گفت بریم.
دست نزن برای چی میگیری؟ Don't touch me. دوت من چی برای چی میگیری؟ نو بیا ژورنالیست. نو بیا این ژورنالیست کارتت کو؟ کارتت کو؟ Don't touch him. Don't touch me. Step back. Don't touch me. Get to the VIP. دارن شبونه برمیگردن به ایران، به من حمله کردن. Right here, okay? Not there, not in the street, right here, okay? Okay. صحنه حمله یکی از اعضای هیئت همراه ابراهیم رئیسی به همکارم کیان امانی رو از زاویه دوربین الهام استاکی خبرنگار مستقل ببینیم. Listen, we're the police department. Step back. Listen to what I'm about to tell you. خب خبرنگار ایران اینترنشنال داشت ویدیو میگرفت موقعی که هیئت همراه رئیسی دارن از هتل در پشتی دارن میرن و داشت ویدیو میگرفت و همینطور که دیدین یکی از همراهان هیئت همراه حمله کرد. همراه میشیم با خود کیان امانی از نزدیکی محل حادثه در دیشب. کیان، بعد از اون ماجرایی که تو برنامه زنده دیروز پیش اومد فکر نمی‌کردم دیگه رو سر اون اتفاق دیگری بیفته، ولی به نظر میاد هیئت ایرانی باز هم تونست اقداماتی بکنه که واقعا عجیب هست در فضای مجمع عمومی. عجیب و مایه شرمساری فرداد که هیئت همراه رئیس جمهور کشوری بیان در جایی که رهبران تمام دنیا با هیئت‌های همراهشون اومدن، دیپلمات‌های بسیاری اینجا، خبرنگارهای زیادی اینجا، نیروهای امنیتی بسیاری اینجا مراقب همه چیز هستن، بیان در آمریکا به یک خبرنگار حمله کنن و بخوان او رو مضروب کنن. 2 بار سعی کرد تلفن منو از دستم بگیره. ولی بذار یکم برگردم به عقب‌تر. از دیروز که برنامه 24 تموم شد شروع کنم. ما در حالی که داشتیم برمیگشتیم به همراه همکارانمون به هتل، از همین خیابون که خیابون پشت هتل رئیسی هست داشتیم عبور می‌کردیم که من دیدم در حال بارگیری وسایلاشون هستن با همون کامیونای کمپانی یوهال. من یک ویدیو کوتاه گرفتم و وقتی ما از اونجا عبور کردیم من متوجه شدم که یک نفر از پشت هتل داره ما رو تعقیب میکنه و فیلم میگیره. یک مرد جوان 21-22 ساله‌ای که منم بلافاصله وقتی متوجه شدم ازش فیلم گرفتم، پرسیدم با هیئت ایرانی هستی؟ دستپاچه شد، گفت نه و فرار کرد وسط خیابون که همون ماشین اصلا بزنتش. و این ماجرای بعد از برنامه 24 بود. ساعت 8:30 شب من قبل از اینکه بیام به هتل ابراهیم رئیسی، رافائل گروسی رو دیدم به یک رستوران رفت. فقط دنبال او رفتم که مطمئن بشم با هیچ ایرانی قرار نداره در اون رستوران و بعدش اومدم در ابتدا جلوی هتل بودم، دیدم چندان رفت و آمدی نیستش. به پشت هتل اومدم دیدم که دارن سوار ماشینا میشن هیئت ابراهیم رئیسی که محل رو ترک بکنن و خیلی هنوز جنب و جوش نداشت. تصمیم گرفتم یک رو بی محل رو ترک بکنم که جلب توجه نکنم. در مسیرم وقتی تصمیم گرفتم برگردم خبرنگار مستقل خانم الهام ستاکی رو دیدم و با هم همراه شدیم از اینجا قدم بزنیم ببینیم چیز بیشتری اگر دستگیرمون شد هر دو رکورد کنیم. و تقریبا ما ساعت 9:40 شب بود که ما رسیدیم اینجا و دیدیم که جنب و جوش بیشتر شروع کردیم به فیلم برداری.
تقریباً 1 دقیقه قبل از اینکه کاروان ایرانی محل رو ترک بکنه، مقامات مهم توی ویدیوها دیدید همسراشون و اینا داشتن می اومدن. وقتی مقامات مهم خواستن از هتل خارج بشن، یکیشون به ما حمله کرد و اون اتفاقا افتاد که دیدید. 2 بار سعی کرد تلفن منو از دستم بگیره، سعی کرد خودم رو با مشت بزنه، ولی در نهایت نیروهای امنیتی اینجا دورش کردن و اجازه ندادن. اون کاریو که با من 14 سال پیش بدترش رو تو تهران باهام کردن و چاقو رو وقتی یا حسین گویان کردن تو شونم، تو خیابونای نیویورک نتونن همچین تجربه‌ای رو دوباره برای من تکرار کنن. ولی من میخوام خانم الهام ستاکی اینجاست، میخوام ازشون خواهش کنم که همراه بشن با ما و ایشون روایت خودشون رو بگن به بیننده ها، اون چیزی رو که اتفاق افتاد، اون چیزی رو که دیدن و اون چیزی رو که شاهد بودن. خانم الهام ستاکی در خدمت شما هستم. خواهش میکنم. خب همینطور که کیان خودت گفتی، به طور اتفاقی ما هم دیگر دیدیم و گفتیم خب دیگه بریم ببینیم پشت هتل چه خبره، به خاطر اینکه اینا پارسال اگه یادت باشه از جلوی هتل بارگیری کردن، اما امسال از پشت هتل و ما همین رفتیم به طرف پشت هتل که دیدیم همه اونجا هستن. یه قسمت رو بسته بودن اگه یادت باشه و ما باید پشت اون نرده ها وامیستادیم، ولی از نظر ببخشید بیاید سمت اونجا قدم بزنیم. بگید از نظر قانونی خب ما میتونیم این کار رو انجام بدیم، میتونیم راه بریم، میتونیم فیلم برداری کنیم و میتونیم گزارش تهیه کنیم و این کار ما هستش به طور حرفه‌ای و داشتیم این کار رو انجام میدادیم. هیچ مشکلی هم نبود و دقیقاً پشت اون حصاری که اینا گذاشته بودن ما واسطاده بودیم، فیلم میگرفتیم که اون لحظه اتفاق افتاد. من باید بگم اصلا فکرشو نمی‌کردم همچین لحظه اتفاق بیفته. اولش هم که وقتی که شروع کرد داد زدن و میگفت نو فوتو نو فوتو، من نگاه میکردم، همون لحظه تلفنم رو در آوردم، ولی باز فکر نمیکردم بخواد واقعا بیاد و گلاویز بشه که این کار رو انجام داد دیگه. اینجا لطفا اگه همینجا توقف کنید، اینجا دقیقاً محلی هست که ما دیشب ایستاده بودیم. این در رو اگه مشاهده کنید در گاراژ، یعنی در پارکینگ هتل میلنیومه. رفت و آمد سران، هیئت‌های دیپلماتیک، رؤسای جمهور مختلفی که در این هتل در این چند روز مستقر بودن، همشون هیئت‌های دیپلماتیک از در اصلی استفاده می‌کردن، برعکس هیئت دیپلماتیک ایران که دیشب حتی امیر عبداللهیان دیشب درست 30 ثانیه قبل از اینکه کاروان را بیفته، من نمیدونم خودش هم برگشته ایران یا هنوز اینجاست، ولی او از همین در پشتی، وزیر خارجه یک کشور حسین امیر عبداللهیان، از اینجا رو می‌بینید، از در گاراژ، از در گاراژ اومد اینجا. Yes. Okay, now you're going over sensitive security stuff. You've been warned. Okay. How about here? Right here is fine. Okay, great. Don't be pointing at our license plates. Awesome. Thank you. ببینید دیشب ما همینجا بودیم دیگه، نرده ها اینجا بود و به هر حال اتفاق همینجا افتادش. همین نیروی سکیوریتی که میبینید اینجا هستن، حالا همکاراشون دیشب هم اینجا بودن و در واقع نجات دادن ما رو از دست همراهان ابراهیم رئیسی. من دوباره برمیگردم اگه فرصت داریم به خانم ستاکی ادامه روایتشون رو بگم. بله خب من وقتی که این اومد به طرف ما، چون من عقب‌تر واسطاده بودم و شما دقیقاً دم نرده ها واسطاده بودین، یه خورده راستش ترسیدم به خاطر اینکه من عقب‌تر بودم، خواهد جلوی من داشت رد می‌شد و من رفتم عقب به طرف دقیقاً یه چند تا از آدمای سکیوریتی این پشت واسطاده بودن که بیشتر نزدیک سکیوریتی باشم که اگه اتفاقی بیفته یا به طرف من حمله کنه و همون لحظه تلفنمو در آوردم که فیلم برداری کنم، ولی اومد طرف شما و منم خب اونجا واسطاده بودم که بعد دیدم که وقتی که گلاویز شد دیگه بقیه سکیوریتی همه اومدن و و اون چیزی که واقعا اینطوری هستش، یعنی به اون سر اون داد میزدن به خاطر اینکه ما هیچ کار اشتباهی نمی‌کردیم، ما داشتیم فقط کاری که باید انجام بدیم و حرفمون هستش اون انجام میدادیم، ولی خب مثل که اینا این حرفه رو اصلا نمیدونن چی هستش. فرداد این ماجرایی بود که دیشب اتفاق افتاد و روایتش رو براتون گفتم. اگه سوال دیگری هست من به همراه خانم ستاکی در خدمتتون هستم.
جان خیلی ممنونم از تو. متاسفم برای تجربه بعدی که دیشب داشتی و خوشحالم که سالم هستی و الان میتونی امروز از اونجا گزارش بدی. کیان امانی همکارم از روبروی هتلی که محل اقامت هیئت ایرانی بود در نیویورک. حضور هیئت همراه ابراهیم رئیسی در نیویورک حاشیه‌های زیادی داشته. کشمکش بعضی اعضای این هیئت با خبرنگاران توجه رسانه‌ها رو جلب کرده. اعضای بلندپایه این هیئت از جمله امیر عبداللهیان وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم حاضر به گفتگو با خبرنگاران رسانه‌های فارسی زبان نبود. ساعت 10 شب چهارشنبه 20 سپتامبر هیئت ابراهیم رئیسی رئیس جمهور جمهوری اسلامی داره از هتل خارج میشه. آقای امیر عبداللهیان همچنان جوابی برای کشته شده‌ها ندارید؟ حسین علیزاده دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن با ما. آقای علیزاده، فکر می‌کنم هر ناظر بی‌طرفی هم نگاه بکنه انصافاً قبول خواهد کرد که رفتار هیئت همراه ابراهیم رئیسی در مواردی بسیار عجیب، غیر دیپلماتیک و احتمالاً حتی ممکنه در مواردی مجرمانه بوده باشه. می‌خوام ازتون بپرسم معمولاً وقتی یک هیئتی به این بزرگی به یک سفر خارجی میرن در یک نهاد بین‌المللی، چه حالا مقر اروپایی سازمان ملل باشه، چه اینجا در نیویورک باشه، چه مثلا سازمان انرژی اتمی باشه، معمولا چقدر بهشون توضیح میدن در مورد پروتکل‌ها، رفتارهایی که میشه نمیشه در کشور میزبان انجام داد؟ بگذارید من اینطوری توضیح بدم که اساساً در آموزش هایی که به کادرهای دیپلماتیک داده میشه عنوانی رو تدریس میکنن، آموزش میدن، به دقت حساسیتش رو کاملا تشریح میکنن و اون اینکه چیزی تحت عنوان نزاکت دیپلماتیک، نزاکت سیاسی، دیپلماتیک کورکتنس بهش میگن. یعنی اینطور هستش که حالا چون شما نمایندگی از نظامی رو دارید میکنید، فرق نمیکنه شما در صدر هیئت باشی یا ذیل هیئت باشی، مثلا گارد حفاظت هم باشی، شما در این مجموعه و این پیکره شناخته میشید. لذا بحث آداب و نزاکت دیپلماتیک بسیار موضوع مهمی هستش، به دلیل اینکه شما رفتار شما رو به پای دولت شما مینویسن. بنابراین همینجاست که شما میبینید دیپلمات‌ها سعی میکنن خوش‌تیپ بپوشن، لباس معطر باشن، نمیدونم آداب رو رعایت کنن. این مسئله تو گوی کلن این حلقه مفقوده است در دولت کنونی. دولت احمدی نژاد هم همچنین بود، حالا در پیش از اینها هم بود، اما این رنگ غلیظی که پیدا کرده واقعا حیرت آوره. شما نگاه کن در این صحنه‌ای که شما نشون دادید، اون شخص که گارد امنیتی بود چون تو گوشش بهش گفتند و اومد دور زد، اومد طرف همکارشون. خب و اولا میگه که چرا عکس میگیری؟ خب به شما چه ربطی داره؟ کشور دیگری است داره عکس میگیره. اما دقت کردید به منطقش، میگه کارت خبرنگاریت کجاست؟ یعنی این تو گویی تو فضای فکری جمهوری اسلامی قرار داره که به صرف اینکه شما کارت خبرنگاری، فرض کنید در ایران هم پلیس باشه، اینجا که قلمرو قضایی نداره از همکار من کارت شناسایی بخواد. خیلی اقدام عجیبیه. اصلا این که به خودش اجازه بده که از یک شخص دیگری شما کارت خبرنگاری، نه اصلا من یه آدم عادی هستم اونجا ایستادم میخوام عکس بگیرم. وقتی که اون همه سکیوریتی اطراف هتل مانع من نمیشوند، شما کشور دیگه 4 روز اومدی مهمان شدی در اینجا، شما به چه مجوزی از من کارت خبرنگاری میخوای؟ این نکته اول. نکته دوم، چرا حمله ور میشی شما؟ ببین اساسا این آموزش ندیدی که چون تو یک فضای دیگری قرار، این رفتار اگه داری تو کشور خودت، خب میگه اونجا حاشیه امن داری، بسیار خوب، هیچ کسی هم نمیاد از شما به خون کسی رو به زمین بریزی، کسی نمیاد از شما. ولی در یک کشوری که ایالات متحده است و اون هم در خصومت قرار دارید، یه موقع شما این رفتار در سوریه انجام میدید، دولت سوریه هم میگه خب هیئت کشور دوست من هستش، باز کنار میادش. اما در ایالات متحده ای که شما شیطان بزرگ مینامیدش و میدونید که اونها هم روی شما ذره‌بین گذاشتن و شما میبایستی کمال نزاکت رو داشته باشید، این رفتارها، اون از اون بدتر بی
بی‌پاسخ گذاشتن آقای عبداللهی، امیر عبداللهیان، آقای علی باقری خبرنگار داره با شما صحبت میکنه. این همه هزاران نفر الان در سازمان ملل دارن میرن، خبرنگار میره از این نفر سوالی میکنه، اونم یه پاسخ سرپایی میده و میره. اما تو گویی لالمونی گرفتن و با هیچ کس نمیخوان حرف بزن. خود این دلیل عدم نزاکت دیپلماتیک هستش، در حالی که مسئله نزاکت دیپلماتیک آنقدر مهم هستش که مدیر کل تشریفات وجود داره، نه اداره تشریفات، اداره کل تشریفات وجود داره در وزارت خارجه، در نهاد ریاست جمهوری که ظریف‌ترین مسائل رو تحت بررسی قرار بدن. ولی خب معلومه که اینها آموزش ندیده هستن، معلومه که فضای خارج از کشور رو آگاه نیستن و اتفاقا رسوایی برای خودشون درست کرده. این صحنه ثبت میشه و من حتی فکر میکنم این پیگرد قضایی هم میتوانه داشته باشه. حالا اون دیگه مربوط میشه به خود شبکه. ممنونم از شما حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن با ما. 2 روز پیش وقتی که همکارم کیان امانی در حال گزارش زنده از مقابل هتل ملنیوم بود، یکی از همراهان ابراهیم رئیسی در نیویورک مزاحم کار او شد. رفتار عضو همراه رئیس جمهوری اسلامی نه تنها در شبکه اکس یا همون توییتر سابق بیش از 800,000 بار دیده شده. بخشی از تصاویر برنامه زنده اون روز رو با هم ببینیم. شما بگید کیان پیرفلک رو میشناسی، بچه داری، 5 سالش بود، با گلوله جنگی زدن تو خیابون کنار پدر مادرش کشتن. مهسا امینی رو میشناسید، مهسا امینی رو میشناسید، نیکا رو چی؟ اسمشون رو شنیدید؟ شما اسم اون 521 نفر رو شنیدید؟ جوان مرد شما بگو، شما اون 521 نفر رو شنیدی اسمشون رو؟ میبینید هیئت ابراهیم رئیسی هستش، افرادی هستن که با هیئت ابراهیم رئیسی اومدن منحتن. دست نزن به من. ما برای آزادی ایران، ما برای مردم ایران هر روز کار میکنیم، برای مردمی که تو خیابون دارید میکشینید. بهروز تورانی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر رسانه از لندن همراه ماست. آقای تورانی، برای ما شاید خیلی موضوع شخصی باشه، برای اینکه کیان همکار من هست. این برنامه در همین برنامه بود که این اتفاق رخ داد و طبیعتاً در شبکه ایران اینترنشنال. ولی برای شما که از بیرون دارید نگاه می‌کنید، چطور توصیف می‌کنید آنچه رو که روی صفحه‌های تلویزیون میلیون‌ها ایرانی دیدن؟ فکر میکنم اول باید بگم که خیلی تأسف‌آور بود، واقعا تأسف‌آور بود. آدم خجالت میکشه که فکر بکنه با این آدم‌ها یک نسبتی از نوع هموطن بودن، همشهری بودن و اینها داره. ببینید در مورد اینکه چهره‌های سیاسی و سیاستمداران چطور باید رفتار بکنن، همطور که مهمان دیگر شما گفتند، پروتکل‌هایی در وزارت خارجه هست. در تمام دنیا هم قواعدی نیست درباره اینی که چهره‌های سیاسی چطور با خبرنگاران رفتار بکنن، ولی هنجارهایی هست که در همه جا، در همه کشورها، به خصوص اونجا که کنار سازمان ملل متحد هست، انتظار این هست که این هنجارها بیشتر رعایت بشه. اولینش احترام به خبرنگار، پذیرفتن نقش خبرنگار و پذیرفتن حق پرسشگری برای خبرنگاره. ولی مشکلی که وجود داره، من اگر خواستید بعد بقیه رو هم براتون میگم که چه هنجارهایی وجود داره در این مورد. ولی مشکلی که در اینجا وجود داره اینه که هیچ کدوم این آقایون غیر از آقای باقری که من دیدم و البته آقای امیر عبداللهیان، اینها سیاستمدار یا دیپلمات نبودند. آدم‌هایی بودند در رده‌های بسیار پایین، کارمند یکی از ادارات ایران بودند. انتظاری از اونها نیست. این انتظار از وزارت خارجه، از کسانی که این هیئت رو راهبری می‌کردند، این بود که اینها رو روشن بکنه. حداقل ادب این است که آدم بگه من معذرت میخوام، من با شما مصاحبه نمی‌کنم. یا همونطور که اون سازنده فیلم گاندو یک توهینی هم بهش اضافه کرد ولی گفت من با شما صحبت نمی‌کنم. این قابل قبوله. این تا یک حد
حدود زیادی قابل قبوله. ولی اینی که یک کسی مثلا عادی همین الان مثلا آقای گروسی دیروز از اینجا رد شد، خیلی خبرنگارا جلوش پریدن. یکی یه مصاحبه کوتاهی به همکار من در ایران اینترنشنال داد، به بعضی دیگه گفت سرم شلوغه باید برم. بالاخره یک تعاملی داشت دیگه، چه پاسخ داد چه پاسخ نداد، رفتار در نهایت به نظر حرفه‌ای بود. در مورد تیم ایران نمیشه همچین چیزی گفت. هرگز اصلا. ببینید یکی از کارهایی که هر کسی که میره، هیئت ایران، هیئت اسرائیل، هیئت فرانسه، هر جا، یکی از کارهایی که باید بکنن و اصولا آدم‌های سیاسی باید بکنن اینه که همواره انتظار خبرنگار رو داشته باشن و همواره خودشون رو اصلا داوطلبانه در معرض پرسش قرار بدن. شما امروز رفتار آقای نتانیاهو رو با خبرنگار خودتون دیدید، او هم میتونه سرش بندازه پایین و مستقیم بره جلو. آخر هم جواب خیلی مشخص و کانکریتی نداد، ولی ادب رو رعایت کرد، خیلی خوب صحبت کرد. موقعی هم که خبرنگار ازش پرسید حرفی برای ایران اینترنشنال دارید، گفت من حرفی دارم ولی حتی به ایران اینترنشنال نمیتونم بزنم. این رو نشون میده که من یک انسان هستم، دارم با شما به عنوان یک انسان صحبت میکنم. آدم هایی که از ایران میان، حتی اونهایی که دیپلمات هستن، عادت کردن به اینی که به همه عموم این 90 میلیون نفر از بالا نگاه بکنن. کرامت انسانی هیچ کدوم خبرنگار که هیچ همه مردم رو نادیده میگیرن. اینها حتی موقعی که 150 نفر آدم کشته میشه اصلا براشون مهم نیست، 150,000 تا کشته بشه براشون مهم نیست. این عامل انسانی رو متاسفانه در وجودشون ندارن. نکته دیگر این است که همه این آقایون رفتارشون از کمی تا مقدار زیادی نامؤدبانه بود، ولی یکیشون رفتار مجرمانه از خودش نشون داد. این اصولاً با هیچ قاموسی، با هیچ معیاری در هیچ جایی، حتی در جمهوری اسلامی ایران، قابل قبول نیست. البته در ایران ما داشتیم که همین چند ماه پیش که وزیری از وزرای کابینه خبرنگاری رو کتک زد، موارد متعدد داشتیم، ولی یکی دو تاش در همین اواخر اتفاق افتاد. با این حال انتظار میره که وقتی آمدن به سازمان ملل متحد، همونطور که کت-شلوار مرتبی میپوشن، اخلاق و آداب خودشون رو هم با اون کت-شلوار، با اون کشوری که به اونجا رفتن، با اون مردمی که در اطراف خودشون میبینن، عموما دیپلمات هستن، خبرنگار هستن، آدمای محترمی هستن، اینو رعایت بکنن. اینو رعایت نکردن، در شؤون دیگر هم رعایت نکردن. وقتی که چه میدونم اجاق گاز یا مایکروفر میزنه زیر بغل وارد ماشین میشن، خب این خیلی زننده است، خیلی زننده است، خیلی بیشتر از اینه که بعد غیر از اون اینه که آدم‌هایی که از ایران میان باید این فکر رو بکنن که حتی شما فکر کن که این شبکه فارسی زبان اصلا با من بده، با من خصومت شخصی داره، ولی داره به من یه موقعیتی میده که من حرفی بزنم. اگر شما حرفی دارید، اگر پاسخی دارید، اینجا جایی است و بهترین جایی است که میتونی این پاسخ خودت رو بدی. اینی که اینطور رفتار میکنی، اینی که حمله فیزیکی به سمت خبرنگار میکنی، خب اگر تا دیروز هم همه میگفتن اون شعارهایی که از تلویزیون ایران داده میشه که ما باید بریم بچه‌های خبرنگاران ایران اینترنشنال رو بزنیم بکشیم، اگر تا دیروز میگفتن که اینها لفاظی ایرانه، خب یه همچین رفتارهایی نشون میده که نه، خیلی هم لفاظی نیست، به راحتی میتونه به عمل نزدیک بشه. این نوع خشونت‌ها مطمئنم اگر دم در سازمان ملل نبود، اگر پشت سازمان ملل نبود، جای دیگری بود، در همون نیویورک قطعا پاسبانشون رو جلب می‌کرد. ممنونم از شما. بهروز تورانی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر رسانه از بریتانیا. همسر ابراهیم رئیسی، رئیس جمهوری ایران، در مصاحبه‌ای با نیوزویک گفته زنان در ایران برای حقوقشون مبارزه نکردن، چون اونها همین حالا هم از حقوق اساسیشون برخوردارن. جمیله علم الهدی که در سفر رئیسی به نیویورک رو همراهی می‌کرد، با دفاع از رویکرد جمهوری اسلامی درباره حقوق زنان گفته الگوی جمهوری اسلامی برتر از الگوی غرب. او همینطور به نیوزویک گفته فمینیسم به سبک غربی با ارزش‌های جمهوری اسلامی ناهماهنگ و جنبش‌های خشونت‌بار فمینیستی غرب در ایران جواب نمیده.
همکارم اردوان روزبه اینجا در روبروی سازمان ملل با ماست. من نمیدونم از کجاش باید شروع کرد واقعا با نیوزویک مصاحبه بکنی و چنین اظهاراتی بکنی. در یک دنیای دیگرن دیگه، موازی است کامل. اصلا من 4 بار این مصاحبه از 17 ساعت پیش که منتشر شده خوندم و همین الانم دارم میخونم. باور کن فرداد، هضم این همه دروغ و انکار برای من عجیبه. واقعا من نمیخوام به عنوان این روزنامه‌نگاری که حتی جهت‌دار بخوام حرف بزنم، بلکه من میگم بر اساس فکت ها وقتی شما نگاه کنین اینقدر این انکار عجیبه و اینقدر اصلا باور نکردنی نیست. یعنی ما فکر می‌کنیم من داریم مثلا در مورد اتمسفر مریخ صحبت می‌کنیم، یکی از یه جایی تازه آمده روی زمین و داره راجع به چیزی صحبت می‌کنه اصلا باور نکرده، برای مردم ایران باور نکردنیه. من فکر می‌کنم تام اوکانر درسته که سوالات خیلی خنثی، ساده و یک دستی رو پرسیده، اما من فکر می‌کنم با زرنگی تمام می‌دونسته که پاسخ دهنده دقیقاً خودش میبره به این سم. خانم جمیله علم‌الهدی دختر کسی است که پدرش یکی از تندروترین افراده. اون در ایالت خودمختاری مثل استان خراسان رضوی سال‌هاست از 1394 به این ور به طور رسمی داره حکومت میکنه. در اونجا مسئله حجاب برخوردش خشونت‌آمیزه، مسئله کنسرت خشونت‌آمیزه، مسئله حقوق زن اصلا پایمال کردنش بخشی از فرایندی که در اون سیستم وجود داره. فرض بر این بذارید که همسر آقای علم‌الهدی چندی پیش که فوت کرد حتی اسم این زن بر روی سنگ قبرش نوشته نشد، یعنی ذکر شد مرحوم همسر آقای علم‌الهدی آیت الله علم‌الهدی. بعد چنین زنی میاد میشینه میگه من استاد دانشگاه هستم، میگه من در مورد حقوق کودک کار میکنم و میگه که مدل غربی مدل خشونتباری ما اصلا تبعیت نمیکنه. اون اشاره میکنه به مسئله پیشینه هزاران ساله تمدن در ایران. ببینید نکته ظریف اینه، ما در جمهوری اسلامی در طول 44 سال گذشته هر چیزی که به تمدن ایرانی ربط داشته انکار شده. یعنی گفتم پادشاهان همه دزد بودن، همه قاتل بودن، همه خونخوار بودن، یعنی اسلام بوده که. ولی میبینید اینجا خیلی راحت ارجاع میده به اینکه این تمدن هزاران ساله است و ما داریم این کارو میکنیم. اون میگه زن ایرانی اصلا تمایلی به دنبال حقوق رفتن نداره. اشاره مهمیه، میگه زن ایرانی نیازی نداره برای حقوقش بجنگه، بخاطر اینکه همین حقوقو داره. و درست در شرایطی داره این حرف میزنه که ما همین روزها سال گذشته یک دختر ایرانی صرف به خاطر اینکه مثلا مانتویی که پوشیده، حالا دکمه بالاش باز بوده یا هر چیزی، در زندان امنیت اخلاقی کشته میشه. در مصاحبهش با نیوزویک ایشون هر آنچه که صحبت داره میکنه به نظر میرسه مال قرنها پیشه. یعنی اون پاسخی در ارتباط با خشونت‌های خیابان‌ها نداره، اون پاسخی در ارتباط با ما الان میدونیم اسنادی که منتشر شده در مورد نیکا شاکرمی که به صراحت پزشکی قانونی اعلام میکنه مورد تجاوز مأمورین قرار گرفته، به صراحت گزارش‌های مختلف نشون میده که زنان ایرانی، دختران ایرانی مورد تعدی، تعرض و در واقع پایمال کردن حقوق قرار میگیرن. اما ایشون خیلی با صراحت این اشاره میکنه که شما میتونید الگوهای ما رو یاد بگیرید و در غرب استفاده کنید. مطمئن باشید الگوهای مفیدیه. گمانم پذیرفتن مشکل خودش یه بخشی از حل مشکله. مشکل اینه که اصلا از ریشه قبول ندارن که چنین مشکلی وجود داره. خیلی از انتقاداتی که متوجه مثلا غرب میکنن و اگه ما اینطوری پس شما چرا اینطورید که میگن، همین مثلا تعداد زندانیان در آمریکا یا مثلا رفتارهایی که حکومت اسرائیل میکنه با فلسطینیان، خب اینا در رسانه‌های غربی بیان میشه، در خود رسانه اسرائیلی بیان میشه. همینجا در ایالات متحده کارزارهای بسیار گسترده‌ای برای تغییر نظام غذایی وجود داره. اینطور نیستش که اینجا مدینه فاضل است هیچ اشکالی نداره. ولی خب جامعه در حال رفرم و تغییر و پذیرفتن اینه که یه اشکالاتی داریم، پس چیکار باید بکنیم حلش بکنیم. در مورد جمهوری اسلامی داستانی نیست، ما بهترینیم، هیچ اشکالی هم نداره، ما بقیه هم بعد از ما یاد بگیرن. میدونید چرا من باور دارم به این قضیه. شما وقتی انکار کنید هیچ وقت از شما دیگه سوال نمی‌کنه. ببینید تمام اعضای دیپلماتیک، همونجوری که قبلش اشاره کردی، اعضای هیئت دیپلماتیک جمهوری اسلامی جز خشونت، حمله، هیچ جوابی به کسی ندادن. میدونید چرا؟ خیلی قضیه ساده است. شما اولین حرف رو بزنید تا آخرش باید جواب بدید. شما اولین نکته رو بپذیرید تا تهش باید جواب بدید. باید بگی که پدر در این مملکت اجازه داره دختر 11 سالش عروس بکنه و بفروشه به نوعی، در واقع به بهانه مهریه. شما میپذیرید که قانونگذاران شما جلوی خشونت علیه دختران رو نمیگیره. شما اگر قبول بکنید که رفتارهایی که با دختران و زنان در جامعهتون میکنین ایدئال نیست، حتی یه قدم عقب بشینید، هزاران عیب وجود داره که مجبورید قبول کنید و مجبورید
رو سرش حرف بزنید. پس میگید نه، یه اصطلاح قدیمی هست میگن الفو نمیگه که خودش رو راحت کنه، چون اگه بگه الف تا تهش باید جواب بده. و من فکر میکنم مصاحبه امروز نیوزویک یکی از چیزهایی بود که دوباره نشون میداد به معنای واقعی متاسفم، ولی من فکر میکنم ساختار فرهنگی که جمهوری اسلامی بنا گذاشته باعث این میشه که بگیم واقعا جمهوری اسلامی یک مکانیزم اصلاح پذیر نیست. چون تا زمانی که شما به طور نهادینه باور دارید بهشت ایدئالی رو برای زنانتون ایجاد کرده که زنان شما در زندان‌ها مورد تجاوز قرار میگیرن و نمیتونیم بگیم نمیدونه. مگر میشه که جمیله علم الهدی همسر رئیس جمهوری اسلامی ندونه که دختران در ایران مورد تجاوز قرار میگیرن؟ و وقتی با نیوزویک میشین صحبت میکنین، با این صراحت در چش اون آدم نگاه میکنین و با راحتی اینو اشاره میکنید که انقدر ایدئال هست جامعه ایرانی که اصلا نیازی به مبارزه نیست. پس شما از بیخ وقتی قبول نمیکنید، وقتی از بیخ میگید اصلا نیازی به مبارزه وجود نداره. غرب با همه امکاناتی که وجود داره همه بر این باورن تغییر بخشی از بهبود جامعه است. پس شما میگید اصلا نیازی به مبارزه وجود نداره، دیگه فکر میکنم سوال دیگری هم باقی نمیذارید برای این مسئله و اینم میره روی این قسمت قضیه به نظر من که در نهایت ما باور کنیم جمهوری اسلامی و عواملش مواضعی که میگیرن فقط بر این منوال هستش که هیچ وقت هیچ چیزی در سیستم نفوذ نکنه، چون اولین شکاف فروریزیه به نظر من. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم اینجا روبروی مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. ورود ابراهیم رئیسی به نیویورک همزمان بود با آزادی زندانیان دو تابعیتی و بازگشت اونها به آمریکا. در ارتباط با این دیپلماسی گروگانگیری حکومت ایران که این روزها خیلی واکنش داشته، دیروز در نیویورک با دو زندکال برگزار کننده کارزارهای کفالت سیاسی زندانیان ایرانی در آلمان گفتگو کردم و ازش پرسیدم عملکرد دولت‌های اروپایی در قبال جمهوری اسلامی و تهدیداتش در سراسر جهان رو چطور می‌بینه. من فکر می‌کنم ما 44 سال گذشته رو از دست دادیم. ایده تغییر رژیم خیلی وقت پیش باید در اذهان می بود. من با ایرانی‌های زیادی بزرگ شدم و متوجه شدم که اونها درباره آن چیزی که بر اونها گذشته حرف نمی‌زدن. اونها باید درباره سرگذشت‌های غم‌انگیزی از خودشون و خانواده‌هاشون حرف بزنن. اینکه چرا مجبور شدن ایران رو ترک کنن. وقتی جنبش زن زندگی آزادی اتفاق افتاد، یه تغییر خیلی بزرگ به وجود اومد. ایرانی‌های شجاع خارج از ایران حرف زدن و باعث شدن که دولت مردان در آلمان قانع بشن که علیه رژیم اقدامی بکنن. این یه مشکل جهانیه. ما به عنوان مدافعین حقوق بشر اینجا اومدیم، ولی می‌بینیم بعضی مقامات و نهادهای سازمان ملل خودشون مرتکب جنایت جنگی شدن. واقعیت این هست، اما ما مجبور نیستیم قبولش کنیم و باید تغییرش بدیم. همیشه گفتم لازم نیست حتما ایرانی باشید تا در همبستگی با مردم ایران بمونید. مردمی که نه فقط برای خودشون بلکه برای دموکراسی و ارزش‌های بین‌المللی دارن مبارزه می‌کنن. موضوع فقط امنیت مردم ایران نیست که وضعیت وحشتناکی هم دارن. موضوع امنیت جهانی ماست. باید واضح بشه که اون چیزی که در ایران توسط رژیم داره اتفاق میفته، با وجود اون هیچ کس در جهان احساس امنیت نمیکنه. ایرانی‌ها هم در هیچ کجای جهان احساس امنیت نمیکنن. ما میدونیم که باید برای حق خودمون بایستیم و در ابتدای مسیر ممکن هیچ کس ما رو کمک نکنه، اما حالا میبینیم که تغییر خیلی زیادی به وجود اومده و گروه‌های مدنی زیادی در حمایت این جنبش در آلمان دارن کار میکنن و ما باید این مسیر رو ادامه بدیم. انتقال بود برگزار کننده کارزارهای کفالت سیاسی زندانیان ایران در آلمان. نیل روف، مدیر تحقیقات در سازمان اتحاد علیه ایران هست، اینجا به ما پیوسته. Thank you so much for coming. متشکرم از اینکه به ما ملحق شدید در برنامه 24. چی فکر می‌کنید درباره نحوه خوشامدگویی به رئیسی در نیویورک؟ به اعتقاد من حتی نباید به نیویورک میومد در وهله اول. این واقعا شرم‌آوره که مقام‌های آمریکایی تشخیص دادن که باید بهش ویزا بدن و بعد فکر میکنم که هم اون ور خیابون محل اقامتش بود، سازمان ملل طبیعتا مقرش پشت سر ماست، اما هتل میلنیال هیلتون اون ور بود. در واقع ما فرش قرمز برای اینها پهن کردیم. مطمئنم که یک آپارتمان خیلی لوکسی داشته در این هتل و واقعا شرم‌آوره.
او درست در همان زمانی رسید که آمریکا 6 میلیارد دلار پول برای ایران آزاد کرد و 5 گروگان رو ایران آزاد کرد از تهران. آیا فکر میکنید که دیپلماسی به این صورت بوده که آمریکا گفته خب ما پول شما رو آزاد میکنیم و شما گروگان‌های ما رو آزاد کنید؟ فکر کنید این دیپلماسی این چنینی میتونه همچنان ادامه پیدا کنه؟ چون در 40 سال اخیر اینجوری بوده، از گروگانگیری در سفارت آمریکا در تهران شروع شده تا به 2022 و 23. بله همینطوره، 44 ساله که همینطور که شما میگید داره اینطوری پیش میره و من شنیدم که جان کربی همان کننده امنیتی ما خیلی صادقانه گفت که آیا چنین توافقی میتونه مشوق بیشتر ایجاد کنه برای گروگانگیری. ما میدونیم که جمهوری اسلامی میدونه الان که اگه همچنان گروگان بیشتر بگیره خیلی روشنه که برای اونها به اهدافشون منجر میشه و بنابراین بیشتر گروگان خواهند گرفت و این خطری خواهد بود برای همه شهروندان آمریکایی. ما میدونیم که همین الان شهروند یا مقیم آمریکا داریم در ایران بخشی از این توافق نبودند. الیزابت سرکاف رو هم باید به یاد داشته باشیم که به اعتقاد ما نیروهای شبه نظامی تحت حمایت سپاه در عراق گرفتن، او هم هست. بنابراین کاخ سفید و وزارت خارجه آمریکا طوری دارن این رو جلوه میدن که واقعا غیر قابل توجیه و باور نکردنیه و این فقط به معنی گروگانگیری‌های بیشتر خواهد بود. نگرانی های هست که ایران تلاش کنه برخی از مقام های سابق آمریکا رو بکشه، مثل مایک پومپئو، جان بولتون که من پیشتر باش مصاحبه کردم و مصاحبه رو دیرتر پخش میکنیم در این برنامه. ابراهیم رئیسی حتی تلاش نکرد که این رو انکار کنه و این رو در شورای روابط خارجی رو انکار نکرد. نه انکار نکرد چون نمیتونه انکار کنه. من به خاطر دارم که همین سال گذشته در شبکه‌های اجتماعی هنوز ویدیوهایی بودن از پهپادهای ایران، حتی زمانی که پرزیدنت ترامپ بر سر کار بود. میدونید که مایک پومپئو وزیر خارجه ما بود، جان بولتون در دولت او بود و او البته رئیسی اینها رو انکار نکرد برای اینکه نمیتونه انکار کنه و باز بگم کل این مسئله واقعا جنون آمیزه. نیل راث از اتحاد علیه ایران هسته‌ای، متشکرم. در گفتگویی که با پیتر کانینگهام دستیار سابق وزیر آموزش و پرورش آمریکا داشتم ازش پرسیدم آیا با مواضع اخیر ترامپ موافقه که میگه توافق اخیر دولت بایدن با جمهوری اسلامی برای آمریکا توافق بدیه؟ خب به نظر من این موضوع پیچیده‌ایه. آمریکا قبلا هم در وضعیت گروگانگیری قرار داشته. مردم برای آزادی گروگان‌ها فشار زیادی به دولت وارد می‌کنن. وقتی دولت اقدامی انجام نمیده، جمهوری خواهان سریع بایدن رو به باد انتقاد میگیرن. حالا وضعیتی داریم که دولت تلاش میکنه گروگان‌ها رو آزاد کنه. همچنین تلاش میکنه ایران رو از یک کشور متخاصم به کشوری تبدیل کنه که بشه باهاش برای کاهش تسلیحات هسته‌ای و ثبات بیشتر در خاورمیانه کار کرد. فکر می‌کنم مردم هم باید درک کنند که این سیاست‌ها پیامدهای واقعی برای مردم ایران داره. ایران فقط جمهوری اسلامی نیست، مردم هم هستند. واقعا غم انگیزه که از دهه 1970 تا الان با ایران در حالت دشمنی بودیم، چون ایران کشور زیبایی است. شخصا باید بگم دوست دارم بتونم ایران رو ببینم، غذا و فرهنگش رو دوست دارم، اما همچنان با این کشور در نزاعیم. بنابراین فکر نمی کنم موضع رئیس جمهوری پیشین هوشمندانه باشه. فکر می کنم او فقط بهانه‌ای برای حمله به دولت بایدن به خاطر کاری پیدا کرده که بسیاری خواستار انجامش هستند و اون هم بازگرداندن آمریکایی هاییه که به ناحق در خارج از کشور زندانی شدند. رویترز میگه قطر این هفته در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل در نیویورک نشست‌های دو جانبه جداگانه با مقامات ایرانی و آمریکایی برگزار کرده. موضوع این نشست‌ها به گفته دو دیپلمات که با رویترز صحبت کردن برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و نگرانی ایالات متحده درباره کمک پهپادی تهران به روسیه بوده. میدونید که قطر نقش پررنگی هم در توافق اخیر بازی کرده برای آزادسازی 5 زندانی آمریکایی در ایران و همینطور حدود 5 میلیارد دلار 6 میلیارد دلار از دارایی‌های بلوکه شده
شده ایران در کره جنوبی که از طریق بانک‌های در قطر به ایران بازگشته. همکارم گلاره هان اینجا روبروی مقر سازمان ملل متحد به ما پیوسته. گلاره، چه می‌دونیم در مورد نقشی که قطری‌ها احتمالاً می‌خوان بازی کنن؟ فرداد، خب حتی قبل از سفر ابراهیم رئیسی به نیویورک گمانه‌زنی‌های زیادی بود که این قرارداد مبادله زندانیان احتمالاً ابعاد دیگری داره، احتمالاً مذاکرات دیگری در جریان هست. اما حالا این دیدار و این خبر اختصاصی رویترز که صبح امروز منتشر شد این گمانه‌زنی‌ها رو تقویت میکنه. رویترز به نقل از 2 منبع آگاه که نزدیک به موضوع هستند اما به دلیل حساسیت موضوع نخواستن اسمشون فاش بشه، گفته که قطر دیدارهای جداگانه دو جانبه‌ای با نمایندگان جمهوری اسلامی و همچنین نمایندگان ایالات متحده داشته. محوریت این دیدارها برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و برنامه پهپادیش بوده. اما چیزی که به نظر جالب می اومد این بود که توی این خبر گفته شده که قطر دیپلماسی شاتل رو دیگر استفاده نخواهد کرد، به این معنی که در واقع دیپلمات‌های قطری بین آمریکا و ایران با نمایندگان آمریکا و ایران گفتگو بکنن، هی رفت و برگشت داشته باشن، پیام رو منتقل بکنن. این گمانه‌زنی رو به وجود میاره که احتمالاً دیدارها مستقیم‌تر خواهند بود و یا اینکه احتمال دیدارهای مستقیم رو خواهیم داشت. گفته شده این دور از دیدارها مقدمه‌ای خواهد بود برای دیدارهای بعدی. به طور مشخص گفته شده احتمالاً 2 دیدار در این هفته مقامات جمهوری اسلامی با مقامات آمریکایی خواهند داشت. اما نقش قطر رو هم نمیشه نادیده گرفت. تقریبا همچین کار مشابهی در افغانستان هم کردن دیگه بین آمریکایی‌ها و طالبان. دقیقاً قطر به امتیازات دیپلماتیک و اقتصادی بسیاری از این برقراری صلح میبره و قطر هم تاکید کرده که برای تفاهم و رسیدن به فهم مشترک بین دو کشور و نوعی مصالحه تمام تلاشش رو میکنه. این رو بگم اگه وقت داریم که همزمان وال استریت ژورنال یک مقاله منتشر کرده و گفته که در حالی که دیدارها این ور اون ور داره صورت میگیره به نظر میرسه که اسرائیل بی سر و صدا داره با بایدن با آمریکا دیدارهایی رو داره صورت میده. اهمیت این دیدارها به این دلیل هست که گفته شده که بنیامین نتانیاهو و بایدن در تلاش هستند و همچنین عربستان سعودی در تلاش هستند به یک توافق 3 جانبه برسند، توافقی که پیچیده عنوان شده، ولی بر اساس اون اسرائیل کمک میکنه که عربستان سعودی بتونه تأسیساتی رو در عربستان سعودی برای رسیدن به تسلیحات هسته‌ای و یا هسته‌ای شدن راه اندازی بکنه و اون رو بهبود ببخشه. ممنونم از تو گلاره هان، همکارم اینجا از روبروی مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. و به این ترتیب میرسیم به پایان این بخش از برنامه 24. ممنونم که ما رو در این برنامه همراهی کردید.